اینو من خریدم. جلوی مادر اسم اقبال خانه آوردم که کمتر بهمون گیر بده. حالا باید اینو نصبش کنیم. اما تو نمیتونی پولش رو پرداخت کنی. این مشکل منه، نه مشکل تو. حالا لطفاً بذار نصبش کنم. من بازم نمیذارم نصبش کنی. این درست نیست که خانواده‌ات توی هوای گرم بخوابن و من اینجا توی اتاق خنک. تو نگران خانوادم نباش، اونا عادت دارن. ولی